سری میزنیم با آذربایجان غربی و یکی از روستاهای دور دست افتاده یونستان که خشولان نام دارد با آنجا سر خواهیم زد. اینجا روستای خشولان است که این روستا غذا کمیاب شده است و مردم برای تهیه نانی به کوچه ها و شهرها پناه برده است. خانه‌های آنها تبدیل به آشیانه گرگ، روباه و مارهای سمی شده است. در این روستا چشمه مشهوری که در آنجا یافت میشد بر اثر خشکسالی شدید کاملا خشک و نابود شده است. در این روستا چند سالی است باران و برف نباریده و سرزمین کشاورزی آنها رو به نابودی شده است. مردم از ترس اینکه زمستان سرسخت درهای آنها را بگیرد به شهرها و کوچه ها پناه برده است. سرزمین مادری آنها تبدیل به